درود خدمت شما دوستان عزیز. اینجا همون ساختمونیه که بازسازیش میکردیم. قسمت نورپردازیاش و هالوژناش و اینا رو باز کردم، نور مخفیاشو. یه سری تغییرات هم توی قسمت اتاق خوابا و سرویس های بهداشتی داشت که با هم بریم بهتون نشون بدم و توضیح بدم براتون. این قسمت و این قسمت 2 تا اتاق خواب بوده که تغییراتی داشتن توی سایز اتاق خوابا و جای سرویس های بهداشتی. اینجا شده یه دونه توالت ایرانی و همراه یه روشویی برای استفاده همه، یعنی چه مهمون بیاد توی ساختمون چه افراد خود خانواده. این اتاق خواب سایزش تغییر کرده و یه دونه حموم اینجا اومده که این مجهز میشه به جکوزی و توالت فرنگی و دوش حمام. این اتاق خواب همینطور که میبینید تیغه ها یه سری جاها برای نقشه قدیمیه و جاهایی که بلوک کار شده برای نقشه جدیده. مثلا این تیغه رو تازه کار کردن، این گربه اینجا نبوده و این لاک پشتا جدید کشیدن اینا رو. حالا بعد برای این گربه ها لاک پشتن برق بکشیم. این سیمایی که میبینید برای برق ورودی همینجا بوده و الان به خاطر اینکه جای تیغا عوض شده یه سریاشون از وسط در اومدن که اینا رو ما باید همه رو بکنیم، جاهاشون رو تغییر بدیم. و این سقف هم دوباره میخواد حالا یا با کناف یا با راویز دوباره یه سقف جدید زده بشه. این قسمت هم که میبینید قبلا سقف اینجا راویز بوده، البته همه اینا تغییر میکنه. قبلا اون سرویس توالت که برای عمومی هستش به جزو اتاق خواب بوده و اینجا یه دونه حموم کوچیک بوده. اینجا هم یه اتاق خواب دیگه بوده که یه دونه حموم کوچیک در آوردن که مختص خود اتاق خواب باشه و سایزش هم همین میبینید بودن 1.20 در 1.20. حالا این تغییرات باعث میشه که سیستم تأسیسات قدیمی دچار چالش بشه. مثلا ما اینجا دیدیم که این خرطومی به خاطر اینکه اینجا قبلا یه تیغ ادامه دار بود و این چارچوب نبوده، این خرطومی از توی دیوار رد شده بود و اینجا به نظر من باید برقکار، هرچند که ساختمون داره جوازم نیست ولی خب برقو باید از کف رد میکرد، لوله عمودی میذاشت میآورد تو کف و از کف این پریزو به این یکی پریز ارتباط میداد. اگر این کار از کف انجام شده بود الان اینجا نیاز نبود که این خرطومی رو تغییر بدیم. توی بازسازی ها ما دست و پامون خیلی بسته است. یکی از اون دلیلا اینه که ما الان نمیتونیم کفو بکنیم. کفو بکنیم صاحبکار بیرونمون میکنه با احترام. بعد ما الان اینجا تشریف بیا جلو، اینجا بایستا. یه دونه لوله داریم که هنوز من اینو مسیریابی نکردم کجا رفته، احتمالاً برای روشنایی بیرونه و سیستم کارکرد اینجا به این صورتی که به جای زانو از خرطومی استفاده کردن. می‌بینید که خرطومی اومده تو خم و مسیر مستقیم و لوله گذاشته. دوباره این که رفته بالا دوباره خرطومی شده. حالا اینو کار نداریم. ما الان اینجا چون دیوارمون بود و این خرطومی رد می شده و این وسط چارچوب اومده، ما باید این خرطومی رو ادامه بدیم. اگر اینجا چارچوب از کف فاصله داشت، از کف عبور میدادیم خرطومی و دور چارچوب میچرخوندیم، ولی خب میبینیم که چارچوب چسبیده روی سرامیک و راه نمیده. بنابراین باید این خرطومی بیاد از بالای چارچوب، از این قسمت
دور چارچوب رو دور بزنه، تقریبا 3-4 متر بهش اضافه میشه و میاد اینجا. این خرطومی بریده شده بود توی دیوار، من برای اینکه پیداش کنم یه مقدار خراب کردم دیوار رو. روی دیوار خرابکاری ها مشکل نداشت چون به هر صورت بعد دور چارچوب گچ میشد. بعد این خرطومی رو اضافه بکنیم و بیاد از قسمت بالای چارچوب متصل بشه به اینجا. یه دونه نول داریم و یه دونه فاز داریم و این هم کشیده بودن برای تلفن. سقف اینجا نور مخفی ریس شیلنگی داشته و هالوژن 7 وات که البته این تغییر میکنه، شیاره نور مخفی ها پر میشه، هالوژنا برداشته میشه و یه دونه لاین نوری میخوره توی سقف. البته اینم چالشیه برای سقف کار که اینجا راویزه، چجوری میخوان باید برش بدن تا بتونن لاین نوری رو نصب بکنن. من بودم نظرم این بود که توی همین شیارا لاین رو بندازن چون اینجا کناف میشه و خیلی راحت تر میشه نصبش، چه برای برق رسانیش چه برای کناف کردنش، از هر لحاظ ساده تر میشه. ولی خب میخوان یه دونه مربع در نظر دارن که لاین بندازن داخلش. موقع اون میلگردا و نبشیا و پروفیلا خیلی مشکل ایجاد میکنه. بریم این قسمت رو براتون توضیح بدم. ما برای این سرویس بهداشتی یه دونه کلید میخوایم که روشن خاموش بکنه. همینطور که میبینید ما هم از خرطومی استفاده کردیم به خاطر اینکه گفتم توی بازسازی محدودیت ها خیلی زیاد هستش. ما دیگه نمیتونیم از کف استفاده بکنیم. مثلا الان اون اتاق کفش دست نخورده و نمیتونیم ما هم بکنیم، ولی این اتاق الان کفش دست خورده و کامل کنده شده، اینجا میتونیم از کف استفاده بکنیم. تو این اتاق انگار که ما داریم از اول نقش برق رو اجرا میکنیم و هیچ مشکلی نداره. ولی تو قسمت راهروش و اون یکی اتاق ما اصلا نمیتونیم کف رو بکنیم. اینجا قبلا برقا از این قسمت اومده بوده بیرون که زیر این تیغه مونده. ما باید یه مقدار زیر تیغه رو خالی بکنیم تا به لوله ها دسترسی داشته باشیم. ما حتی اگر بخوایم لوله ها رو کور کنیم یا سیمی رو برداریم باید حتما به لوله برسیم، جایی که سیماشو نمیخوایم از توی لوله بکشیم بیرون، جاهایی هم که میخوایم لوله ها رو دوباره ارتباط بدیم و برسونیم به مقصد. به طور مثال ما الان اونجا روی اون دیوار هم پریز برق داریم هم پریز تلفن داریم، یه دونه هم کلید گذاشتن که بتونه حیاط پشتی و لامپش رو روشن و خاموش بکنه. خب ما قطعا باید به اونا برق برسونیم. هنوز به ما نگفتن که کجاها رادیات میخوره برای گرمایش، اونا باید مشخص بشه. لوله های کفش کشیدن ولی هنوز قسمت کار لوله کشی تمام نشده، حتی توی قسمت حموم و جکوزی. اینجا این که میگم جکوزی، یه دونه از این لگنای جکوزی آماده میذارن. این سیستم لوله کشی رو که میبینید اینا همه برای قبله و مثلا این فاضلا رو ببینید توی تخریب لوله پولیکاش آسیب دیده، لوله های آبش بریده شدن و لوله کشی که جدید کردن تا همینجا اومده و یعنی فقط کف و لوله کشی کردن و سرش درپوش زدن که اینو دوباره باید ادامه بدن که این قسمت تقریبا میخواد بشه جکوزی. حالا من نمیدونم خوابیده میخوام بگیرن یعنی بشه توش درازکش بود یا نشسته. اونو هنوز مدلش رو انتخاب نکردن که حالا نورپردازی داره نداره. اینا رو همه رو باید یه برقکار بدونه که اگر مثلا نورپردازی داره یه دریچه‌ای بیرون خود سرویس براش تعبیه کنن که تو رطوبت و اینا نباشه که دم و دستگاهش خراب نشه. مثلا ما برای نورپردازی 12 ولتی که تو لگن هستش آداپتور میخوایم یا سویچینگ میخوایم که اونو برق 220 رو بکنه 12 که توی لگن خطری نداشته باشه.
اون داخل خود حمام نمیفته، به خاطر اینکه تو حمام رطوبته و خطرناکتر میکنه این کارو. بهتره که مثلا این لگن جکوزی اینجا میخوره یه دونه باکس کوچیک پشتش باشه که برق 220 رو براش 12 کنه و بیاد داخل. برای سقف اینجا هم هنوز تصمیم قطعی گرفته نشده که راویز میشه، کناف میشه، اصلا سقف کاذب داریم یا نداریم. میگم خیلی از کار انجام نشده. ما الان تو مرحله‌ای هستیم که سرویسایی که بهتون نشون دادم، 2 تا سرویس اون طرف باید ایزوگام میشد، سیمانکاری شده کفش، باید یه لوله ای رد میکردیم که انتظار داشته باشیم که اگر خواستیم از هر جایی برق بهشون بدیم دستمون باز باشه. حرفم ناتمام موند برای اینکه میخواستم بهتون بگم این برقی که اومده بود برای اتاق، این برق اینجا برق اصلیه و من الان کلید مینیاتوریش هم وصل کردم. ببینید این سیم فازش هست، چراغ فازی ها میبینید که دائما داره روشن خاموش میشه، این یعنی که داخل سیم فاز هست. این یکی هم نوله و این یکی هم تلفنش هستش. اینا از این قسمت اومدن بالا که این 100% یه لوله ای از کف اومده بود و اینجا زانویی خورده. اینو باید دورشو بکنیم، زانویشو پیدا کنیم، ترمیمش کنیم و ادامه بدیم. این در اتاق خواب که باز میشه 100% این در به سمت چپ باز خواهد شد. ما حتما اگر جا بده اینجا یه دونه قوطی میذاریم، اگر اینجا جا نداشتیم باید بعد از عرض چارچوب و متر میزنیم هر چقدر بود روی دیوار. مثلا فرضاً این چارچوب 80 سانته، از اینجا 80 سانت میگیریم میایم جلو، میشه جایی که در باز میشه و میاد روی دیوار میخوابه. بعد از اون 10 سانت بعد از اون میتونین کلیدتون رو بذارید برای جاهایی که طرف مقابل راه نمیداد. اینجا احتمالاً بشه قوطی و جا داد. و اینکه اون برق قدیمی باید بیاد توی این قوطی چون نزدیک ترینه. ما باید همیشه حواسمون باشه که برقایی که از قبل هستن میخوایم ازشون استفاده کنیم لوله کشی های برق رو به نزدیک ترین جا برسونیم. وقتی اینجوری تخریب هستش ماسه و خاک حتما توی لوله ها میره. ما یه کار بازسازی دیگه هم داشتیم، متاسفانه چون توی کمبود نور کار میشد اونجا نتونستم براتون ویدیو بگیرم، ولی اینجا نور خیلی بهتره. توی لوله های اونجا هم خاک رفته بود، ماسه رفته بود. حتما توی لوله ها رو با جارو برقی خاکش و ماسه‌ش رو تخلیه بکنید که سیما آزاد بشن. مثلا قبلش ما سیما رو از دو طرف که میکشیدیم اصلا حرکت نمیکرد توی لوله، بعد جارو برقی استفاده کردیم و همه خاک رو کشید بیرون و دیگه سیم آزاد شد. خب این بود توضیحات قسمت کارهایی که باید انجام بدیم و حالا میشه برای کارهایی که نوبت این میشه که بریم کارا رو عملی انجام بدیم و دوستان آشنا بشن. اضافه کردن لوله ها، اضافه کردن خرطومیا و غیره. این ویدیو رو همینجا به پایان میرسونم که حوصلتون سر نره، تایمش خیلی زیاد نشه. بقیه کارا رو توی ویدیو بعدی میذارم. این حتما توی یه پلیلیست جدا هستش، قسمت گذاری میکنم که اگر دوستانی چند سال دیگه هم خواستن بیان ببینن قشنگ از اول تا آخر کار رو بتونن پیدا بکنن. و اینکه دوستان ما یه کانال تلگرامی هم داریم به اسم همین برقاور که اساتید اونجا جمعن و حضور شما ما رو خوشحال میکنه و میتونیم اطلاعاتمون رو با هم دیگه به اشتراک بذاریم. ممنونم از همتون، از همراهیتون. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.